قلبی است که تکلیف اسکیمیک هارت دیزیز دارن، یعنی شرايين کرونری قلبشان مشکل داره، حالت مریض خوب نیست و ما زیر تداوی گرفتیم شما. دکتر صاحب شما روزایی به شفاخانه بودین؟ بله ما مجبور هستیم، ما یک روزسر یک تقسیم اوقات منظم داریم که نظر به مو تقسیم اوقات تمام دکترای ما به نوکریوالی خود موجود میباشن که امروز معمولا. زنده باشین دکتر صاحب، ایده برتون تبریک میگم، ایده خوش داشته باشین. تشکر، زنده باشین. ایزان قسمی که دکتر صاحب گفتن حالت مریضشان خوب نیست، حالتشان نورمال نیست، البته نمیشه که امروزشان صحبت بکنیم، صرف ما قاعده برشان تبریک میگم. روزایی دم در شفاخانه بودن، ایده به خودشان و به فامیل محترمشان تبریک میگم که امیل حضرت تماشا میکنن. خوب تشکر میکنم از شما. تشکر. زنده باشین. تشکر از شما. خب دوست عزیز، قسم کامل از تماشا میکنین، در بخش داخل هستیم و میبینیم وضع بیمار که چطور هستن، حالتشان نرمال است، در روزهای عید و عیدشان چطور از خوش گذشته یا نه. السلام علیکم پدر جان. علیکم خورجان. پدر جان عید سعیدت ها را سیم قلب بر تبریک میگم، چون به فامیل محترمت همه شما هم تبریک بگوین. دوستایتون نکنه ایدید. با شما و پرسنل خود شفاخانه تبریک میگم. صحتمند باشید. زنده باش پدر جان. میشه بگویی که خودت کدام نوع تکلیف داری و چطور است، از چه زمانی تکلیف برات پیدا شد؟ دیروز ساعت 3 بجه حمله قلبی سرم آمد در وطن و از اینجا که آمدم خدا رساندم در اینجا شفاخانه خیلی خدمت کردم، گراف قلب ما چندین دفعه گرفتم، دوایی که لازم بود بر ما دادم و ما راضی هستم از کارشون. زنده باشین پدر جان، شفای عاجل برتان میخوایم. قسم که شما گفتین از وطن آمدین، میشه بگوین از کجا آمدین پدر جان و میشه درباره امکانات شفاخانه بگوین؟ ما خواستم یک شورا داشتیم در کلکان در شورا بودیم، اونجا حمله آمدم بود اینجا. امکانات شفاخانه است بسیار خوبی بود و تا جایی که مطالعه کردیم قابل اطمینان است، مجموعه دستور داره و همیشه تا صبح دیدم خوارا و برادران می آمدن معاوضت میکردن. ما مردم است که در شکر در وطن خود ما اولاد خود ما سر قدرت است، اولاد خود ما دکترای بسیار ورزیده است. خوب پدر جان، یعنی شما از دکترای بخش شفاخانه افغان سیز بسیار راضی هستین؟ مثل بگم که از بسیار خوشی میگم که یعنی مرا که به حالت آوردن، یعنی خوشی ندمی افزوده شده که یعنی بسیار خوش است. خوب پدر جان، میشه بوی کدام تخفیف هم وجود داره بر شما، یعنی در روز عید قسم که میلازه روز عید است و شما هم در شفاخانه است؟ والا فعلا تکلیف طبعا که اگه عمله بیا و آثارش میمانه، اما آثار یک کمی زمیده دردی و چیز ما هست خواهی آرم زیر تداری دکتر هست خوب هستیم. درباره تخفیف نگو. چی؟ درباره تخفیف خودم مریض بودم، همی کارا رو از دیمانده ما کردم. خوب پدر جان، شفای عاجل برتان میخوایم و عید باز هم برتان تبریک میگم، خدا کنه زود صحت یاب شوید. تشکر شما رو به شما هم تبریک میگم، صحت باشید، خداوند کریم کلتون کامل داشته باشید. تشکر. خوب از پایواز مریضی که امیر از بایشان صحبت کردیم، همه جا هستن، میبینیم کنات صحبت‌های دارن و درباره تخفیف شفاخانه چه گفتنی دارن و درباره امکاناتی که برای مریضا دارن. سلام علیکم برادر. سلام، تشکر. زنده باشین، شما هم چنان ایده برتون تبریک میگم. با شما هم تبریک میگم، به کل هموطنانم که در افغانستان و در خارج از افغانستان تبریک. خوب برادر، میشه بگوین مریضی که جا هستن فکر کنم پدر شما میشه؟ بله پدرم. خب شما چی احساس دارین امی لحظه که روز عید است و در شفاخانه هستید؟ ما احساس خوشی داریم، ما از دکترها از شفاخانه افغان سوئیس بسیار خوش هستیم که تداوی میکنن و سر وقت میرسن ما مریض داریم. خوب میشه بگوین که چند فیصد تخفیف دارن برای مریضا؟ 50% تخفیف دارن. تشکر. زنده باشین برادر، عید برتون باز هم تبریک میگم، خدا کنه موفق باشین و پدرتون زود صحت یاب شوند. تشکر، زنده باشه شما هم تشکر. خب بسیار عالی. حالت روانی بیمارا چطور است در شفاخانه شما؟ حالت روانی از اونها رو چگونه احساس میکنید شما؟ حالت روانی مریض؟ حالت روانیشان البته نرمال است و مشکل ندارن. مریض یگانه آرزویش است که باید دکتر به وقت زمانش یا نرس به وقت زمانش باید
دوایش ببرم زمان فشار یا بکنم چه کنترل کنم دکتر زیر پرستاری باشه اونمو حالت است که خوش میشه. خب رئیس صاحب در شفاخانه شما کدام نوع دکترها زیادتر موجود است؟ از دکترهای داخل کشور ما هستند یا خارج از کشور موجود هستند در شفاخانه شما؟ بخش نسای ولادی ما بخش دکتر میکاشا دکتر از کشور هندوستان هستن بخش نسای ولادی رو پیش میبرن و دیگه بخش ما بخش های خدمت ترسیدن تمامش دکتر داخلی هستن و کشور بیشتر باید برن پیاز کردن مملکت سوئیس یک طول یک مبادل دو مبادل میان در بازار نظاری شده باشن خب رئیس شما تصمیم دارین که 3 روزی دفترتان باشین در شفاخانه باشین یا که تصمیم دارین امروز اول تنها باشین؟ نه تصمیم دارم خب ما خدمت ترس کردم که ما از طریق تلویزیون آرزو ایده به تمام دوستا چی در داخل چی در خارج است باشم ایده باشم تبریک کنم و امکانش هست برای 2 روز باشیم دوستیانش با اون مسلکی هم باشم نوبت هست بسیار خوب نوبت دارین دیگه روز 3 میرین است روز 3 قرآن قاسد میدونید یک سال 2 سال پیش دوستا رفتیم